گناهکار نه آن که گناه میکند، گناهکار اساسی آن است که به آن زمینه میآفرد. عاشقی عیب نیست، هنر است، لیک نه همه بیدلان شیفته محبتند. دل را به دل رایس میگویند. اگر میانشان پل همفکری و محبت برقرار باشد. دوستان آینه یکدیگرند اگر آینه صاف و بی‌غبار باشد. خیرخواهی هنوز نگوکاری نیست، نیت خیر باید جامعه عمل باشد. فرزند میوه انسان است، تلخی شیرینیش مکافات عملی است. نویسندگی کسب نه، استعداد خداداد است. بنابراین این ایجاد نمود که مرغ الهام بر سر کیر می نشیند. طبیبی که به دردمند شفا نمی بخشد خودش دردمند است. جاهل کیست؟ آنی که ناتوان بینی نکوکاری است. عملش پیش از همه تخم نکوکاری را از روی زمین برداشتن است. لیک این طایفه آدمان یک گمراهی دارند. شخصیتش با شخصیتش می توان گمنام کرد، لیک نه ملت را. بخارای عرب، بخارای مغول، بخارای منقید و هاکذاها میگویند در حق شهر شریف. عجبا اگر بخارا از آن کذاها باشد، پس بخارای شریف کجاست؟ پرسیدند از یک موسفیدی بخارایی. موسفید چنین جواب داد: دریاها خوش می شود، لیک مجرایشان می ماند. تخت و سلطنت سرنگون می گردد. شهر از تخت و تازها به زمین هموار می شود، لیکن آدمان می مانند. آدمان می مانند که به زبان مردمیشان باز سخنگویی می کنند. پس لهجه سوختی ابدی است و سوخت بیشبهه صاحب شهر است. تماشاچیان ارجمند، امروز نیز در این بخش برنامه‌مان گفتارها را عاید حرمت و عزت مادر و رول او در زندگی دوام می‌نماییم. خواهران، برادران، دوستان ارجمند، در هر جایی که باشید حرمت و عزت مادر را در جایش مانید و موی سفید او را حرمت کنید. سرود اولین من، سرود آخرین من، سرود جاودان من، توی مادر، توی مادر. زی رویت نور میبارد بر روی زندگانیم، چراغ زندگی من، توی مادر، توی مادر. مادر مادرا شیری سفیدم دادی، دنیا به امید است و امیدم دادی. تا بر سری من چی آید از بیش و کمی، تو در سری گهواره نویدم دادی. دلم خواهد روم بر کوی مادر، وجودم پر شود از بوی مادر. تمام روی دنیا را بگشتم، ندیدم روی خوش جز روی مادر. توی پیرم، توی تدبیر پیرم، دعایم کن دعایت را بگیرم. نمی میری تو ای مادر اگر من برای مادری ملت بمیرم. یک هنر همدمی مادران، بیزی همه جادوی صنعتکاران. یک نفسی سوختن مادران، بیزی همه سوزی دل شاعران. یک نگاهی شعله‌ور مادران، بیزی همه انجمن اختران. یک سخنی با نمک مادران، بیزی همه حکمت دانشوران. مادری پیرم خدا عمرت دهد، زنده باشی بر سری شوریدم. پیش تو تا حال بس که کودکم، کودکی نادان و ناورزیده ام. دلم در هر چی کردم در مرور عمر کوتاهم، ز نو آغاز می خواهد. دلم اندر فضای زندگی رفته از دستم، ز نو پرواز می خواهد. چنان پرواز می خواهد که گویی من نه در روی زمین پرگناه باشم، که گویی من شبح باشم. مادرم ای مادرم، مادری ناز پرورم.
ظرف چوبین را با آب گرم و ساده خوراکی شسته آن را در جای خشک نگاه دارید. در عکس حال آن بوی مغور کردنش ممکن است. یخدانро ҳеҷ гоҳ ба девор ҷаст карда намонед, зеро ҷои ҳавогузар кам шуда ба кори яхдон халал мерасонад. доғи рангро بس хола шумо боомадедми? باز آمدم. ман шумо гуфтам ку камтар нигоҳ кардед. از نگاه کرده شیشتن هلاک شدم. барои чӣ омадед? мана камак акнум ҳозир ҳамина хонем. хола шумо чӣ кор кардед? اکنون بچه ها من برای شما افسانه میخونم. بوده است نبوده است یک کل بوده است. کل یک روز یک دانه زردالو یافته به ماماش نشان میدهد. ماما جان این دانه را شکسته میخورم. ماماش مصلحت داد. نشکن و برده به زمین شنان. پرورش کن. درخت کلام میشود. میوه میکند. با هزار خورده میگردی. کل خوب گفت. دانه زردالو را برده شناند. شنانده آب داد و گفت ای دانه اگر تا آمدن من نه سبزی کوفته میگیرم و شکسته میخورم. چند وقت گذشت و آمده دید که دانه سبزیده نهال شده است. نهال را دید و پیش ماماش آمده گفت ماما جان دانه نهال شده است. نهال را کنده چلیک و جنگل کرده بازی میکنند. نکن گفت کمپیر آب ده نهال درخت میشود. درخت میوه میکند. کل آمده نهال را آب داده گفت های نهالک اگر تا آمدن من درخت نشوی از ریشت کنده میپرتایم.
چند وقت گذشت و کل آمده دید که نهال درخت کلان شده است. درخت آب داد و گفت: ای درخت، اگر تا آمدن من غرق میوه نشوی، افتانده هیزم میکنم و به خانه میبرم تا که ماماام میسوزد. باز چند وقت گذشت. کل گشته آمد که درخت غرق میوه شده است. خرسند شد و به بالای درخت برآمده خورده شیشت. همین وقت دیو کمپیری زال با کیفتش خالته با عصا گرفته به تگی درخت آمد. به تگی درخت آمد و فکر کرد این بچه را نیست کردن درختش را صاحب می شوم و میوهش را خورده می گردم. دیو کمپیر همین حل فکر کرد و با بچه گفت: پسر جان، از راه دور آمدم، حلقم قاق شد. کمپیر زردالو ده خورم. با کمپیر زردالو ده خورم. بچه زردالو چیده به پیش کمپیر پرتافته گفت: انا آچه جان، گیرت خورید. آی بچم، گفت کمپیر، من یک پیرزنی عاجز، چشمانم نمی بیند. خوردکک فرماده به دستت ندهی من یافته نمی توانم. بچه از درخت فرامده زردالو را چیده به کمپیر دراز کرده بود که دیو کمپیر از دست او قپیده گرفت و به خالتهش انداخته به کیفتش پرتافته رفت. دیو کمپیر به حولیش رسیده خالته ها را یک سو ماند و به دیگ روغن انداخته علو کرد. وی علو کرده شده بود که بچه خالته ها را شکاف کرده بیرون شد و دویده رفته به بالای سفیدار برآمد. کمپیر آمده به خالته نگاه کرده دید که بچه نیست. این طرف را کافت، آن طرف را کافت، بچه را در هیچ جا نیافت. پسر جان، کجا رفتی؟ پرسید کمپیر. بچه از بالای سفیدار گفت: من در این جا. پسر جان، به آنجا چخیل برآمدی؟ بیل آهنین را تصفانده بر رویش سوار شدم. بیل بالا پرید. خود را در بالای درخت دیدم. جواب داد بچه. کمپیر بیل آهنین را تصفانده بر رویش سوار شده بود که سوخته مرد. بچه با این تدبیر هم خودش هم درختش را از دیو کمپیر خلاص کرد و شاد و خرم زردالو خورده زندگی کرده گشت. انا بچه های عزیز، به شما افسانه معقول شد می؟ اگر معقول شده باشد رفته خواب کنید. من برای شما الله می خوانم. الله یا الله، شیرین زبانم الله. الله یا الله، آرام جانم الله. الله گم اللهش بیاد الله. میرزا جانم خوابش بیاد الله. الله گفته الانم آرام جان خوابانم. الله الله، سروی روانم الله. آرام جانم الله،
همه جانم الله جانم الله آرام جانم الله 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 هر کی باشی آدمی ارزنده باش، گل برین با چهره پرخنده باش. گر روشن کنی دلی پاکیزه را، آتش شوق نور شوق تابنده باش. قسمت دانا ز گردون تلخکامی است و بس، ابلهان را ذوق عشرت نشأه جام است و بس. در غنا آلودگی اندیشه خام است و بس، کنج درویشی سلامت گاه آرام است و بس. عز و چاهی ناکس و بی قدر و بی فضل و کمال، هر کجا دیدم همین دستور ایام است و بس. با چمن عشق چون بادی بهار، بر شأن عاشق روان بخشنده باش. در شبستان چون نوید صبح دم، رهنما شو زهره رخشنده باش. از یشیمان چشم عزت داشتن بی حرمتی است، سفله را گر آفرینی هست دشنام است و بس. بلبلان را زی چمن تمهیدی آزادی کجاست، سایه هر گل در اینجا حلقه دام است و بس. تا مرا شادی به خاطر می رسد غم می شود، صبح اگر افتد بر روزم ظلمت شام است و بس. آمدنهای جهان یک سر غباری رفتن است، هر کجا گل می کند آغاز است و بسته است. حسن امروز و نشاط و دور ما، هم امید و نیکی آینده باش. هر کی گیرد دامنی پاکت با او، بخت شو اقبال شو آینده باش. قلب خاموشی ز تو چون در گرفت، زنده باش و زنده باش و زنده باش. اهل منصب را که دایم در تلاش شهرت است، زخمها چون میر در دل از پی نام است و بس. خوبیا پیری بر سر وقتت رسید آماده باش، مو بر دوشت تا سفیدی کرد اجرام است و بس. ای عزیزان عمر غنیمت شمارید، وقتی بوده را از دست ندهید. حاضری وقت باشید که عمر دوباره نخواهد بود. جان فدای یاران موافق و همدم کنید. برکات عمر و روشنایی چشم در مشاهده نیکوان دانید. خود را از بند ناموننگ برهانید تا آزاد توانید زیست. در لب جوی و کنار حوض مست نروید تا مگر در حوض نافتید. راستی و انصاف از بازاریان مطلبید. از فرزندی که فرمان نبرد و زنی ناسازگار و دوستی بی منفعت برخورداری طمع ندارید. به هر حال از مرگ بپرهیزید که از قدیم مرگ را مکروه داشتند. خود را تا در چاه می‌افکنید برای بعضی سخنان قبیح تا سر و پای مجروح نشوید. هزل خوار مدارید و هزالان را به چشم حقارت منگرید. اگر
به دست آرد دلی ما را با خالی هندویش بخشم سمرقند و بخارا را به خالی هندویش بخشم سمرقند و بخارا را اداد دوستان عزیز، این بگاه سلیسکه انسامبل توتیجانی ناحیه سمرقند مرتبه طاهر و مهمان استودیوی ما می باشند. بار دیگر خوش آمدید مرتبه به استودیوی ما. تشکر. فکر شما درباره برنامه‌های شرکتی تلویزیونی سمرقند؟ باز یک بار السلام علیکم تماشبینان محترم. من خرسندم که تلویزیون استودیوی سمرقند گشوده شده است. اساساً به من استودیوی برنامه شومی سمرقند بسیار معقول است و من حاضر برای شما از ترانه‌های سمرقند بیا در کلبه‌ام ای دلبر را می‌سرایم. مرحمت دوستان عزیز، تماشا میکنیم، گوش میکنیم. بیا در کلبه‌ام ای دلبری جان سرت گردم، بیا در کلبه‌ام ای دلبری جان سرت گردم، به تو روز و شب ببریون سرت
تشکر برای شما مرتبه با کارهای شما موفقیت‌های نو و نو آرزو مندیم.